برسه بر تمام هموطنان عزیز از هر گوشه و کنار دنیا که این لحظه مرا در صفحه فیسبوک پیجم به طور زنده تماشا میکنن. برای همگیتون سلام و احترام زیاد. خدا کنه که جور و صحتمند باشین. تمام هموطنان عزیزی که در افغانستان هستن برای اونا همچنان بسیار دیر شده که همراهتان کنم صحبت نداشتم. ما فعلا در شهر زیبای دبی هستم. تقریبا یک روز میشه که یا 2 روز میشه فکر میکنم که اینجا آمدم. چند هفته لندن بودم. خبر داشتیم در لندن بسیار روزای خوب همراه فامیلی تیر کردم. جای همگیتون خالی. روزای بسیار خوب برزی بود که خوزندگایم از دنمارک آمده بودن. ریانا جان ندیم که از مچ بوکسش لایف رفتم به صفحه فیسبوک پیجم که همگیتون دیدم. خدا مچ خودم برد. نادیا جان ندیم از امریکا آمده بود. فعلا امریکا می باشه زیادتر خاطر فوتبال خود. کل ما یک جای شده بودیم در لندن. واقعا بسیار خوش گذشت. جای خالی همراه فامیل یک چند هفته بسیار خوب داشتم. دیگه از افغانستان دور بودم. پشت همگی عزیزا در افغانستان دق شدیم و منتظر هستم که بخیر پس کنم. دیگه در دبی هستم. مثل که گفتم 2 روز میشه در اینجا دعوت بودیم به خاطر یک ایونت بسیار خوب که از طرف خانه ما برگزار شده بود. یک ایونت به حساب تجارت افغانستان بود به خاطر صنایع و تمام از چیزایی که در افغانستان ساخته میشه او را به نمایش گذاشته بودن برای خارجیان. ایونت شب بود. ایونت بسیار خوب بود. جایتان بازم خالی. برای چند عزیزا و چند دوستای بسیار نزدیک ما در دبی هستیم و انشاءالله پیش از که بس به طرف افغانستان بریم. خب دلیل از اینکه ما امروز لایف آمدیم، خب اولی که میخواستم سلام کنم برای همگیتان دک شده بود پشتتان و دلیل دومش این است که ورلد تور ما یا تور جهانی ما هنوزم ادامه داره. مثل که خبر داریم تقریبا ما فکر میکنم 16 یا 17 کنسرت پشت سر گذاشتیم امسال و متوقعیش هنوز باقی مونده. فکر میکنم 4 الی 5 کنسرت دیگه شاید داشته باشیم امسال و ادامه از اون که 3 کنسرت ما تاریخ‌هاش کانفرم است. از طریق صفحه فیسبوک پیجم فلایرهاش دیدیم. کنسرت بعدی ما با ماه دسامبر به تاریخ 23 دسامبر البته در شهر زیبای زوریخ است. شهر که من خودم یک وقت در این زندگی میکردم و تمام عزیزایی که در شهر زوریخ سویتزرلند زندگی میکنن انشاءالله من به تاریخ 23 دسامبر در شب کنسرت خواد میدن و ما هم منتظر عزیزا به شب کنسرت خواد بودم. فردا شبش که به تاریخ 24 دسامبر میشن و انشاءالله به شهر زیبای امستردام خواد بدیم با تمام تیم و با تمام بند که ما فکر میکنم آخرین کنسرت ما به امستردام 2 سال پیش بود شاید. دقیق به یادم نمیاد و هیجان دارم که دوباره عزیزا در امستردام هیچ نرفتیم؟ در شهر نزدیک بودیم. خیلی اشتباه گفتم میبخشید. من یک کنسرت ها داشت زیاد شدن و خدا که گدوات میشه از پیشم. همکارم بر من گفتن که ما در شهر امستردام تا هیچ کنسرت ندادیم. البته رفتیم در شهرهای نزدیکش مدت خود امستردام کنسرت بدون ندادیم. جالب است. It's gonna be nice. خیلی خوب است که بار اول است که عزیزا را انشاءالله در امستردام از نزدیک میبینم و کنسرت سوم ما به تاریخ 7 جنوری در شهر زیبای فرانکفورت است که فرانکفورت ما رفته بودیم 2 سال پیش فکر میکنم. حالا باز بخیر میریم دیگه. عزیزایی که در فرانکفورت هستن در آلمان بخیر به تاریخ 7 جنوری اونا را از نزدیک میبینم و انشالله که یک شبهای بسیار خوب و پرخاطره کوشش میکنم که براتون بتونم برای تیمم یک جای البته در این شورا که من میشنیم برای خود ما همیشه پرخاطره بوده و انشالله که برای عزیزایی که در کنسرت میان هم پرخاطره باشه. این کنسرت ها را خالد جان عزیز، خالد جان دبیر از
باختر موزیک از باختر موزیک همکاری کردن ارگانایز کردن با همکاری دوستاشان که به نام هایدری برادرز است که اسم یک از برادرها فکر میکنم جان هایدری است. من باید زنایی کردن که آشنایی دارم برادرهای دیگهشون اقدر آشنایی ندارم ولی هایدری برادرز نام کمپانیشون است و باختر موزیک اینا کسایی هستن که کنسرت ها رو برگزار میکنن و انشاءالله زحمت های بسیار زیاد کشیدن سر از این کنسرت های اپکامینگ هم و ونیو ها و حالای بسیار بسیار خوب و بسیار زیبا را انتخاب کردن برای این کنسرت ها تا که همگی ما کمفتبال همگی راحت باشیم و کنسرت ها خوب بخیر بگذرد. دیگه انشاءالله منتظر شما عزیزان و تاریخ 23 دسامبر در زوریخ، 24 دسامبر در امستردام و 7 جنوری در فرانکفورت هستم. من همیشه از تجربه و اکسپریانسی که خودم کردیم در کنسرت ها این است که اکثرا دوستای عزیز که دیر میکنن تیکت های خود وقت نمیخرن، اکثرا در شب کنسرت که میرسه یا سولد اوت میشه کنسرت تیکت دیگه نمیباشه یا سیتای که بدل خودشان از دیگر فروختش نمیباشه بدلشون نمیباشه. سو سجشن یا پیشنهاد ما این است که تمام عزیزا تیکت های خود کم زودتر بخرن که دچار مشکلات خدا نخواستن نشوند که با کنسرت اول ما تقریبا فقط 2 هفته مونده. دیگه ما تمام معلومات و انفورمیشن از کنسرت ها را در صفحه فیسبوک پیجم انداختیم. فکر میکنم 1 سال پیش شاید انداخته باشم. تمام نمبرهای تلفن که از کجا تیکت میتونیم به دست بیاریم، آدرس حالا در هر شهر که هست، تمام انفورمیشن در اونجا هست، شما میتونید اونجا دریافت کنید. دیگه خدا کنه که بخیر از نزدیک ببینم و انشاءالله که شب خوب و خوش می داشته باشیم. سال 2017 آمدنی را بخیر بیش از پیش ما یک دیگر میتونیم که سلبریت بکنیم، جشن بگیریم و that's it. دیگه منتظر عزیزا خواب بودم با امید دیدار. دیگه چی خواستم بگویم تمام عزیزایی که در افغانستان هستن در 2-3 هفته که من نبودم خدا کنه که همگیشان جور و صحتمند و سر حال باشن، پشت همگیشان دق شده و بخیر از نزدیک دوباره پس میبینیم. من بیایم آمدنی هستیم دوباره دیگه برنامه ستاره افغان خدا کنه که لذت برده باشیم تا به حال در این هفته آمدنی یک سپرایز بسیار خوب براتون است، یک تالنت، یک استعداد فوق‌العاده را شما امروز آشنایی پیدا میکنیم که برنامه را این اپیزود حتما باید ببینید. البته که استعدادی که میبینیم به برنامه دختر است و دیگه شو بیمارم که خودتان ببینید و بشنوید. جان؟ یا البته بغیر از می of course یا کسی نام یک شخص نام بغیر از زلاله جان عزیز که شما در اپیزود گذشته دیدینش که نامزد چقدر زیبا میخونه، بغیر از زلاله جان یک استعداد فوق‌العاده دیگر در برنامه آمدنی است که شما امروز آشنایی پیدا میکنید و ما واقعا بسیار هیجان دارم، بسیار زیاد اکسایتد هستم برای این برنامه ها، برای این تالنت ها و مخصوصا برای امیر دختر فرامی که در برنامه آمدن. دیگه انشاءالله شاید تالنت و استعدادش خودتون خواب بودین. دیگه چی بگویم؟ دیگه چند سوال اینجا هستم اونا رو براتون خوانده میرم. یکشون 2-3 نفر میگفتن این پیران زیبایتان از کجا خریدین؟ پیران جمپسوت است، پیران نیست. پکنون رو بالاتانه که برای دوستانشان خریدیمش؟ میتونن ببینن. اینو مدلنگ هم کردن. این پیرانک جمپسوت به حساب از زارا خریده بودم. من فکر میکنم چند وقت پیش هندوستان رفته بودم در زارای ایندیا این خریدم دیگه حتما در زارای کل جایی هست. یه دفعه لباسکایش نظر مملکت فرق میکنه، این پیسایی که در یک مملکت میباشه در دیگهش نمیباشه، نمیفهم چرا، ولی از زارا خریدیم. خدا کنه کسایی که خوششان اومده بتونن پیداش کنن. دیگه چی سوال است؟ باشین من سوالای دوستا رو براتون میخوانم.
یکشون راجع به شامپوی مویایتان باز پرسان کرده بودن. به کدام شامپو استفاده میکنین؟ فکر میکنم به گذشتم جواب دادین لیکن بازم نامشان چی بود؟ من اسمشان نیست کردم. اسمشان نیست. خب عزیزی که درباره شامپوی مویای من سوال کردم، من همیشه کوشش میکنم شامپوهای خود را چینج بکنم. البته یک چیز خوب زیر دست دارم. آن نمیخوام بگویم که باز اگر وقت بگیرم اینا کمک با خلاف خواهد شدم. درباره شامپو و همین مسائل بیوتی پرودکت و همین چیزا هست. خب او باشه، سپرایز باشه فعلا. من شامپوی همیشه چینج میکنم. راستش بگویم من کدام شامپوهای قیمتی چیز استفاده نمیکنم. شامپوهای که رنجای یعنی پرایزای نرمال می داشته باشم. مثلا در آخرام زیادتر شامپوی لوریال استفاده میکنم. البته لوریال که سیاه یا سمندی است، چند رنج دارن. من این رنجش من استفاده میکنم و مثل که گفتم همیشه کوشش میکنم که تبدیل کنم. یگان چیزایی که استفاده میکنم. ولی فعلا اونم شامپو است که استفاده میکنم روز. و دیگه حسین جان میگن I love you آریانا جان. احسان جان یورداش میگن سلام. سلام، تشکر. من هم شما را دوست دارم. میگه یک زمزمه بکنید. فکر میکنم در اینجا خانم‌های مسلمان هم این دوستان هستن. من راست میگم در لابی از این هتل استادستم گپ میزنم و صدا بسیار منعکس هم میکنه. اون طرف مردمان نان میخورن. اگر صدای ما بکشم اونا دیسترب نشون، از این خاطر زمزمه ما باشه در بار آینده و در بار آینده که آمدن انشاءالله که زمزمه خود برای می داشته باشیم. و دیگه خب سوالات زیاد هستن لیکن زیادترشون کامنت ها هستن که I love you قربان یکی دیگه قربان شامپویتان شد. نشد قربان شامپو نشد. خدا نکنه. میگه thank you so much. راستی من هرقدر تشکر بگویم، هرقدر هیچ نمیتونم احساسات خود راستی بیان کنم. یگان میفهمم اینقدر از پیش شما عزیزای اینقدر محبت، اینقدر حمایت میگیرم که بیان کردنش بر من سخت است که چه قسم احساس بر من میتر. واقعا شما همیشه من قوت میگیرین، همیشه با محبتتون، با کامنت‌های مقبولتون، با مسیجای زیبای پیامی که البته جواب دادن نمیتونم. مثلا بسیار کلام نیست. همیشه گفتیم چون پیام زیاد میه و جواب دادنش بسیار مشکل است. روزی صدها داریم پیام میه ولی حداقل کوشش میکنم که کامنت‌ها رو بخونم. دیگه همیشه با محبت زیادی که بر من میکنه اینقدر مرا خوش میسازه، اینقدر قوت و انرژی میکنه که اندازه شما براتون گفتن نمیتونم که واقعا ما سپاسگزار محبتتان هستم همیشه و انشاءالله خواب بدم. تشکر یک جهان و همیشه این محبتی که شما بر من میکنه اون نفرت های خرد و ریزی که از طرف اقتدارات خرد و ریزه میایه واقعا را کاملا کاور میکنه و مرا بسیار با انرژی تر و مثبت‌تر میسازه. تمام عزیزایی که برام میگن دوست دارم و من صدشان شما رو زیادتر دوست دارم از عمق قلب و آریانای شما خواهد همیشه. یک دوست دیگه یک دختر خانم یک سوال کرده بودن از خاطر میپرسم میگه که مویایتان چی رقم در صاف و لشم میکنید؟ موی ما امرای استریتر همین لشم که میکنیم در فارسی چی نگرش؟ راست کننده؟ نه راست کننده. امروز زمان اتو میگن بخیرم، اتوی موی میگن. امروز لشم میکنم و جالب دیست که در دبی رطوبت اینقدر زیاد است که موی خودم باید عروض لشم کنم. نورمالی مثلا یک دفعه لشم میکنی تا دفعه بعد دو روز که دوباره یا 3 روز که دوباره صرف میشوی موی لشم میباشم. منتها در دبی هر دفعه که بیرون میری پس میایی داخل موی پس چی میشه چون رطوبت است و در اینجا زیادتر لشمش میکنم منتها توی موی استفاده.
خب برای اینجا سوالات زیاد است. فکر میکنم یک روز دیگه فقط میشینیم سوالات جواب میدیم. فریا جان رؤوفی میگه پلیز به ترکی یک کنسرت برگزار Oh my کنیم. god, I would We have love to. راستی ترکی استانبول یکی از شهرهایی است که من خودم زیاد علاقه‌مندی دارم. نه که حتی برای منیجرم برای حسیب جان چند دفعه خودم شخصی یاد کردم، گفتم حسیب جان ما چرا در استانبول کنسرت نمیگیریم؟ چون من مسیجم زیاد میگیرم از عزیزایی که در استانبول زندگی میکنن، همیشه درخواست میکنن و همیشه در پشت مغزم کلیم بوده که ما باید استانبول، یکی استانبول زیاد علاقه‌مندی دارم شخصا، یکی در دلی در هندوستان، چون میفهمم که در دلی بسیار زیاد افغان‌ها زیاد هستن و همیشه تقاضا میکنن. من خودم علاقه دارم زیاد که بیام بخیر استانبول، ولی فکر نکنین خود منیجمنت تیم من که شیرزاد انترتینمنت هست، اونا خودشان انشالله شخصا این کنسرت ها را برگزار خواهد کردن در استانبول و در دلی. منتظر باشیم، یعنی لحظه نمیفهم دقیق چی وقت خواهد بود، ولی کوشش زیاد خود داریم که بزرگترین فرصت کنسرت ها بخیر ارگانایز شد. برای این دفعه صحبت باشیم فعلا. اوکی، فعلا میتونیم که خداحافظی بکنیم. انشالله برای عزیزایی که دیگه سوالات دارن من دوباره در خدمتتون خواهم اومدم. انشالله بار بعدی کوشش میکنم که داخل خود اتاق باشه، جایی که آرام باشه که بتونم درست باشم صحبت کنم، سوالات کنم و خیلی جواب کنم. دیگه برای فعلا ازتون خداحافظی میکنم. شب و روز همگیتون بخیر باشه، خوشحال باشین. دعای من چی میگن best wishes من همیشه همراه تک تک شما هموطنای عزیز من است. به هر جایی که هستین همیشه دوستتون دارم. هر قدر بگویم کم است. تشکر از محبتتون. شب و روزتون بخیر. Love you so much. Thank you.